مثل داشاکل که برق چشم یک دختر به بادش داده باشد، مثل فرمانی که نارو خوردن از قیصر به بادش داده باشد. بغض دارم بغض، چون مردی که بیرحمانه ترکش کرده باشی، بدتر از آن مثل فرزندی که یک مادر به بادش داده باشد. بغض دارم بغض از تصویر دنیایی که بی تو جای من نیست. بغض دارم مثل یک باور که یک یاور به بادش داده باشد. حس مافوق به سربازان خیانت کرده حس دردناکی است، مثل ایمانی که کفر شخص پیغمبر به بادش داده باشد. حال من حال غرور شاعر فحلی که شاگرد عزیزش با سرآمد خواندن یک شاعر دیگر به بادش داده باشد. مثل دارایی که اسکندر ذلیلش کرده باشد، درد دارد پشت سالاری که دست قدر همسنگر به بادش داده باشد. شانه ام هم وزن نام خانه ام، ویران و رنجاجین و زخمی است، مثل یک کشور که ظلم حاکمی خودسر به بادش داده باشد. شک ندارم که تو برمیگردی، اما بر نخواهد گشت دیگر حرمت شعری که مدح یک ستم پرور به بادش داده باشد. شانه یعنی مار یا نه مار یعنی شانه، تعبیر دقیقش. شانه یعنی هرچه یک همگرگه با خنجر به بادش داده باشد.